Ustadalım. چطور تیرش دیم روز پروگرام؟ زبردست ترجایا دیگه مزه میده دیگه. بسیار مزه میده. والله زیاد کیف کرد. خدا جانی تمام دوستارا جور بله. هر جای باشد خوش باشد. علی بایی، انور بایی، NSW، جیم، مطلب تمامش دیگه امان بلاک سازا دیگه تمام هر جای باشد خوش باشد انشالله. استادالله میلی برای اسمو برای دوستای یک اسپیشال بانسری دیت که تمام در انتظار است. کدام رو میسیم؟ یه گودن خوب شی مطلب از لطای رفیع یا مکیش مطلب هر کدام که خوب زده میتونه میشه عجب جای شه.
جای سجب پروگرام بود بسیار مزه کرد. آبا خدا جور باشین یار شما کمی پروگرام رو بس سر گرفتین نه شما زیاد عذاب شدین والله. جور باشین دیست یک گلو گادمای دیگه هم سپس بالکل. خانه شاباد بایی جان جور باشه خدا تمام شد انشالله که جان جوری وقتی خوشی بیده انشالله علی بای اینس دبلیو انور امان مطلب تمام دوستان خدا یک جان جوری بیده. ما هر جایی که بری یاد کنید